بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم، عصر همه دوستان بخیر. انشاءالله حال همگی خوب باشه، انشاءالله همگی سالم و سلامت باشید. سلام آقای یاوری، ممنون وقت شما بخیر. سلام آقای غیبی، آقای محمودی، آقای نعیمی، آقای اشقلایی، آقای پناهی، آقای کابلی و ما بقیه دوستان، همه 22 نفری که الان هستید سر کلاس. عرض سلام و عصر بخیر دارم. انشاءالله حال همگیتون خوب باشه، همگیتون سالم و سلامت باشید و روزتون رو خوب، مثبت، شاد سپری کرده باشید و آماده باشید انشاءالله برای اتمام امروزمون با شروع فصل خیلی ساده و فصل خیلی آسون رابطه ها. بالاخره آپلود شد، برای من نشون نمیداد آقای علیرضا لوما. بالاخره آپلود شد، برای من نشون نمیداد. سلام استاد، صدای منو داریم؟ سلام آقای علیرضا، وقت شما بخیر. خسته نباشید استاد. ببخشید من از فصل قبل یه سوال داشتم، میشه جواب بدی؟ ممنون میشم. حتما، پس باشه آخر جلسه یادم بنداز فصل قبلی رو چیز بارگذاری کنم، آخر جواب بدم جلسه براتون. بگم؟ چشم. آره یادم ممنونم. بنداز مثل هفته قبلی آخر جلسه فایل فصل قبلی رو بارگذاری کنم با هم حل کنیم. ممنون استاد. فایل این جلسه 5 اگه قرار بدیم ممنون میشم. بله چشم. بفرمایید آقای محمودی. قبل اینکه شروع کنیم فقط نکته ای که الان یعنی ساعت 12:01 بود تقریبا، دکتر حقیقی SMS دادند رو بخشنامه امتحاناتتون خلاصه بعد چیز اعلام شد. من حالا کلاس قبلی خوندم ولی خب یه بار دیگه اگه دو تا از مهمترین هاشو برای شما بخوام بخونم که همون درباره امتحان هاست. یکی درباره هم بند اولش درباره اون نمره امتحان پایان ترمه که گفته برابر بخشنامه های ارسالی حد اکثر نمره آزمون پایان ترم 10 نمره است. ما بقیه هم که خب طول ترمه، یعنی برگه پایانیتون حد اکثر باید از 10 باشه، میتونه کمتر از 10 هم حتی باشه مثل اون ترم های قبلی. و زمان برگزاری هم گفته که حد اکثر 90 دقیقه باید باشه زمان امتحانات. خب این 90 دقیقه فقط برای دانشگاه شما نیست، ظاهرا بخشنامه ستاد ملی کرونا بوده و بقیه دانشگاه هم همین 90 دقیقه رو اعلام میکنن. پس با این حساب دیگه تکلیف اون امتحان پایان ترم روشن شد. برگه پایان ترمتون از 10 نمره خواهد بود، 10 نمره برای طول ترم و احتمالاً که 90 دقیقه بیشتر هم گفتن زمان نداره. که حالا نمیدونم، یادم نیست که تعیین کرده بودیم خودمون یا نه، احتمالاً 12 و 8 انتخاب کرده بودیم. حواستون باشه دیگه برگه امتحان پایان ترمتون 10 نمره خواهد بود و 90 دقیقه هم زمان خواهید داشت، بیشتر از 90 دقیقه نخواهد بود. تا همه امتحان ها، فقط این امتحان نیست. کدوم دو نمره آقای شیرازی؟
که 10 نمره برگه پایان ترمتونه، 10 نمره هم طول ترم دیگه، 2 نمره نداریم. من این رابطه ضرب دکارتی رو میخوام بنویسم، به خاطر همین اینو پاک کنم. سوالی جملت یا خبریه آقای علیرضا؟ سوالیه، نمیدونم. هستش. به من نگفتم، ولی چیزی که داشتم. بله آقای محمودی بفرمایید. من ثبت میکردم حضور غیاب رو در سامانه. این هفته نوشته در سامان هفته 13 بود. اگه این هفته 13 باشه یعنی 2 هفته بعد قطعا باید تشکیل بشه، ولی باز دانشگاه قبول نمیکنه. هفته بعدی که قطعا هستیم. حالا اینکه آیا هفته بعدی بگم مثلا هفته 15 رو تشکیل ندید یا نه، دیگه اون دسته دانشگاه. به من چیزی نگفتن آقای علیرضا. صبح بچه اتفاقا ازم پرسیدم، به خاطر همین منم واسطه رو چک کردم، دیدم آخرین بخشنامه همون اونیه که ساعت 12 اینا گذاشته بودن درباره نمره امتحان پایان ترم بود. نه هفته بعد که قطعا هستیم. بحث سر اینه که هفته بعدش هم میخوام تشکیل بدیم یا نه، اینو باید هماهنگ کنیم. حالا میپرسم تا هفته بعدی که تکلیفمون روشن بشه. هفته بعد میخوایم فصل آخر، فصل رابطه ها رو شروع بکنیم، تعریف بکنیم. اول رابطه ها رو و بعد اینکه فهمیدیم رابطه ها چیه، روی اعمال روی رابطه ها بحث کنیم. برای تعریف رابطه ها اول باید ضرب دکارتی دوتا مجموعه رو تعریف کنیم. برای اینکه تعریف بکنیم، فرض کنید من دوتا مجموعه دارم. مجموعه آ اعضاش مثلا باشد A, B و C. مثلا 3 تا عضو داشته باشه. یه مجموعه هم داشته باشه مجموعه B، این هم 2 تا عضو داشته باشه، اعضاش مثلا باشه 1 و 2. در این حالت ضرب دکارتی دو مجموعه رو با همون علامت آذربدره نشون میدیم و همون آذربدره نشون میدیم و میشه ضرب دکارتی. یه دونه زوج مرتب هستش ضرب دکارتی آ و ب، مثلا زوج مرتبی مثل آ و ب که این آیی که مؤلفه اول هستش همیشه عضو مجموعه اول هستش و اون زوج مؤلفه دوم هم عضو مجموعه دوم باشه. یعنی که این برای همین دوتا مجموعه‌ای که ما مثال زدیم، اگه بخوام کل مجموع ضرب دکارتی رو بنویسم، میشه زوج مرتب. مثلا اینجا آ رو ور میدارم از مجموعه اول، چون عضو اول مال مجموعه اول، عضو دوم مال مجموعه دوم. آ رو ور میدارم یک بار اینجا با 1، پس آ و 1 عضوی از حاصل ضرب دکارتیه. آ و 2 هم باز دوباره عضوی از حاصل ضرب دکارتی هستش. بعد میرم مثلا از مجموعه اول ب رو ور میدارم، ب و 1 و بعد هم که ب با اون یکی عضو مجموعه دوم ب و 2. بعد مثلا میرم عضو سی رو ور میدارم، سی و 1 میشه اون زوج مرتب. بعد هم که سی و 2 اینا میشن همه عناصر یا همه مؤلفه های ضرب دکارتی. پس ضرب دکارتی منظورمون چیه؟ ضرب دکارتی به این صورت تعریف: آ و ب، آ هستش مجموعه اول، ب هستش مجموعه دوم. مثلا اینجا همه اعضای حاصل ضرب دکارتی، این مجموعه ای که اینجا هست میشه مجموعه حاصل ضرب دکارتی، که خب توی همه اینها نگاه کنید این عضو اول از مجموعه اوله و اعضای دومی که هستن همگی از مجموعه
دوم هستن. حالا از این میخوایم استفاده کنیم برای تعریف یک رابطه. برای اینکه رابطه رو تعریف بکنیم همون فایل قبلی هستش، دوستان که قبلا با بودن این فصل رو کامل خوندیم ما در اون مبانی که همونجا هم بچه گفتن که میخوایم رابطه پایتخت بودن رو بگیم، این اشتباه شده و پایتخت ترکیه آنکارا هستش و به اشتباه استعمال شده. دو تا مجموعه برای اینکه تعریف کنه در نظر میگیره. مجموعه آ 3 تا کشور هستش، مجموعه ب 3 تا پایتخت هستش، 3 تا شهر پایتخت. میخواد توصیف کنه که کدوم شهر از این مجموعه ب با کدوم پایتخت کدوم شهر از مجموعه آ هستش. بیاد زوج مرتب های آ و ب رو میسازه و رابطه ای رو تعریف میکنه به اسم رابطه پایتخت بودن. رابطه رو هم با آر نشون خواهیم داد. پس یک رابطه تعریف میکنه به عنوان رابطه پایتخت بودن. در این حالت میگه که این رابطه پایتخت بودن در حقیقت زیر مجموعه ای از آذربایجان ب هستش. اینجا اومده اون 3 تا کشور را با حروف اختصاری تی آ آی نشون داده. این پایتخت ها رو هم با تی ای بی و آی اس. آذربایجان ب رو کامل، حالا مثل همون مثالی که ما نوشتیم، اعضای آذربایجان ب رو نوشته همه رو، اعضایی که گفتیم که این آ مال مجموعه اول و این ب هم مال مجموعه دوم. الان اینجا اعضای مجموعه اول کشورها هستن، اعضای و مؤلفه های دوم هم از مجموعه این پایتخت ها هستن. حالا رابطه چی هستش؟ رابطه میشه یک زیر مجموعه ای از آذربایجان ب. من اگر این رابطه ای که اینجا هستش رو بخوام اعضاش رو مشخص کنم، خب میگم چه کسانی عضو این مجموعه هستن، پایتخت کشور بودن هستن. خب برای مثلا ترکیه باید حالا این که به اشتباه آی اس نوشته رو بردارم، یعنی تی و آی اس عضو مجموعه این آر من هستن. تی و آی اس این کشور، این پایتختش، پس تی و آی اس عضو مجموعه من هستن. برای این A و B آذربایجان و باکو عضو باز دوباره مجموعه این رابطه پایتخت که کشور بودن هستن، یعنی این شهر B پایتخت کشور آ هستش. در نهایت تی و با چی نشون داده؟ تی ای. آره، آی و تی ای هم باز دوباره این سه تا آی و تی ای شهر ما، آی هم که کشور ما، عضو این رابطه آر پایتخت بودن هستن. مابقی دیگه عضو نیستش. چرا عضو نیستش؟ چون که دیگه مثلا این شهر پایتخت این کشور نیست، این شهر پایتخت این کشور نیست. پس به همین خاطر میگه رابطه چی هستش؟ رابطه یک زیر مجموعه ای از این مجموعه بزرگ آ و ب هستش. دیگه اینجا 3 تا عضو داره، بیشتر از 3 تا عضو نداره. وقتی میگیم تی و آی اس عضو آر هست، یعنی تی و آی اس دارای رابطه آر هست. وقتی میگیم آی و تی ای عضو آره، یعنی آی و تی ای اون رابطه آر رو با هم دیگه دارند، یعنی این رابطه پایتخت بودنه برای آی و تی ای سازگار هستش. حالا نحوه نمایش به چه شکله؟ اینطوری هستش که توی همین مثال تی و آی اس عضو آر باشند، ما به اختصار میگیم که تی دارای رابطه آر هستش، اینجا آر می نویسیم و آی اس. پس اگر تی رابطه آر با آی اس داشته باشه به این شکل می نویسیم. حالا مثلا اینجا تی با بی رابطه آر که نداره، رابطه پایتخت بودن نداره. اگر نداشته باشد روی رابطه یه دونه خط میزنیم، تی رابطه آر ندارد با بی. همون بحث عضو بودن و عضو نبودن هستش که حالا با مثال عددی اینجا بهترم نشون میدیم. دامنه که خب دامنه مؤلفه های اول زوج مرتب هاست و برد هم مؤلفه های دوم زوج مرتب هاست. رابطه دودویی رابطه ایه که دامنه و بردش با هم برابر باشه. مثلا این مجموعه رو ببینید، اومده یک آری تعریف کرده، آر ما کوچکتر بودن.
این آر میاد اعضای مجموعه آر رو ور میداره، 1 2 3 4 رو منتقل میکنه دوباره به همون یعنی هم دامنه از اینجا ور میداره هم برد از اینجا ور میداره. اینو بهش میگن یک رابطه دو. خب آر کوچکتر بودن هستش. مثلا میگیم که یک کوچکتر از توی عضو دوم هستش، یک کوچکتر از دو هست. اینو پس چطوری نشون میدیم؟ میگیم یک دارای رابطه آر هستش با دو. یا مثلا آیا یک رابطه آر با یک دارد یا نه؟ میگیم خب یک کوچکتر از یک نیست، مساوی یکه. پس نتیجه میگیریم که یک دارای رابطه با خود یک نیستش و به همین شکل. مثلا منظور از این که 3 و 4 عضو آر هستن یعنی 3 دارای رابطه آر هستش با 4. یعنی چی؟ یعنی 3 کوچکتر از 4 هستش. پس رابطه آر اعضاش رو به این شکل میتونیم مشخص کنیم. روش های نمایشی که داریم، یکی قانونه، اولیش همین قانونه. اگر 3 با 4 رابطه داره بگیم 3 دارای رابطه آر با 4 هست. حالا اینکه 4 با 3 رابطه ندارد گفتیم دیگه، 4 کوچکتر از 3 نیست، روی آر یه دونه خط میزنیم. این یک نحوه نمایش هست. روش دوم خب لیست کردنه، یعنی همین که اینجا ما اومدیم لیست کردیم کل اعضای آ رو بیایم لیست بکنیم، کل اعضای رابطه آر بگیم اینها اعضای رابطه آر هستن. روش سوم استفاده از گراف هستش. حالا گراف ها رو منطقا باید فصل بعدی میرسیدیم بخونیم، ولی در کل گراف از دو تا رأس و یه یال اگر تشکیل شده باشه اینا رو بهشون میگیم رأس های گراف و این خطی که اینها رو به هم دیگه وصل میکنه بهش میگیم یال. حالا اگر مثلا توی این مثال 1 با 2 رابطه داشته باشد، ما از 1 به 2 یه دونه خط جهتدار رسم کنیم. الزاما خط راست نیست، میتونید به این شکل رسم کنید یا هر خط دیگه. پس اگر 2 با 3 رابطه داشته باشد میتونید شما از 2 به 3 خط رسم کنید. حالا این به این شکل چیده، گراف به این شکل در اومده. من اگر بیام اعضای مجموعه آ رو مشخص بکنم که مجموعه آ بود 1 2 3 و 4، این 1 این 2 این 3 این هم 4، اینا رو بهش میگم رأس های گراف. حالا خب رابطه آر رو دارم، 1 با 2 رابطه داره. پس وقتی که یک رابطه آر را با 2 دارم از 1 به 2 میتونم یه دونه خط بکشم، یا حالا برای اینکه خط صاف هم نباشه میتونم به این شکل از 1 به 2 یه دونه یار رسم کنم. پس روش اول اینطوریه که آقای فروردین چون 1 کوچکتر از 2 هستش چطوری نمایش میگیم؟ میگیم 1 دارای رابطه آر با 2 هستش. آر رو خودمون تعریف کرده بودیم و در گراف هم به این شکل. 1 با 3 هم رابطه دارد، پس از 1 به 3 هم یه دونه خط. 1 با 4 از 1 به 4 هم دوباره یه دونه خط رسم میکنم. بعد 2 با 3 از 2 به 3 یه دونه خط جهتدار یال جهتدار، از 2 به 4 یال جهتدار، از 2 به 4 به این شکل یال جهتدار رسم میکنم و از 3 به 4 دوباره یک یال جهتدار رسم کنم. اینو بهش میگن گراف رابطه آر روی اون مجموعه 1 2 3 4. حالا به این شکل من دور یک میز گرد چیدم، به این شکل در اومد. اگر به این شکل بچینم تونست به این شکل در بیاد. هر دو اینها یکی هستن، هیچ فرقی اینها با هم ندارن. پس این هم میشه نحوه نمایش با گراف. نحوه نمایش با مختصاتی هم که آسون هستش. ما در نحوه نمایش مختصات عناصر آ رو روی محور افقی می نویسیم، اینجا دامنه رو باید بنویسیم، اینجا برد رو بنویسیم. حالا رابطه قبلی دو دویی بود، دامنه و برد هر دو 1 2 3 4 بودن. اینا رو اومده مشخص کرده 1 2 3 4. بعد میگه خب مثلا 1 با 2 رابطه داره، نقطه 1 و 2 رو مشخص میکنه به عنوان خب 1 با 3 رابطه داره، 1 و 3 رو مشخص میکنه، 1 و 4 رو مشخص میکنه، 2 و 3 رو مشخص میکنه، 2 و 4 رو مشخص میکنه و
3 و 4 رو هم مشخص بگیم. میشه نحوه نمایش مختصاتی دیگه. مثلا 3 با 4 رابطه کوچکتر بودن ندارد، چون 3 کوچکتر از 4 نیست دیگه، نیومده اینجا. مثلا نه هست دیگه، 3 با 4 رابطه دارد، که اینجا هم هست برعکس بگیم 4 با 3 رابطه نداره. یا مثلا 4 با 1 رابطه ندارد، یعنی 4 کوچکتر از 1 نیست، پس رابطه ندارد، کوچکتر از 1 نیست. به همین خاطر دیگه اینجا مثلا 4 و 1 به این شکل نمایش داده نشده، این نقطه انتخاب نشده، از روی این نمودار میشه تشخیص داد. نمودار ون هم که دو تا نمودار رسم کنید. اینجا اعضای دامنه رو می نویسیم، اینجا اعضای برد رو می نویسیم. الان هر دو آ هستش. اعضای آ 1 2 3 4، این هم باز دوباره 1 2 3 4 هستش. اینا رو نوشته. بعد مثلا 1 با 2 رابطه داره، از 1 به 2 فلش میزنیم. 1 با 3 رابطه داره، از 1 به 3 فلش میزنیم. 1 با 4 از 1 به 4، 3 تا فلش سبز. خب 2 با 3 و 2 با 4 رابطه داره، از 2 به 3 و 4 2 تا فلش زده. 3 با 4 رابطه داره، از 3 به 4. دیگه این 4 اصلا منتقل نشده و همونجا مونده، چون که اصلا 4 با هیچ کسی رابطه آ نداره. فکر نکنم مشکلی باشه. نه، خیلی بحث ساده، خیلی بحث پیش پا افتاده ایه. و اگه مشکلی هست که بگید من توضیح بدم. ماتریس باینری یا ماتریس بولی هم باز دوباره یک روش هستش برای نشون دادن رابطه. ماتریسیه که درایه های ماتریس یا 1 هستند یا 0 هستند. توی این ماتریس باینری ما سطرها دامنه می نویسیم، سطرها میشن دامنه، ستونها میشن برد. حالا هر کس که اگر آ با ب رابطه داشته باشد، محل تلاقی سطر و ستون آ و ب رو 1 می نویسیم. یعنی مثلا اینجا برای همین آر من بخوام ماتریس باینری رو پاک کنم، ام آر رو بخواهم بنویسم، ماتریس باینری رو، خب اینجا باید دامنه رو، اعضای دامنه رو بنویسم. الان این توی این مثال از آ به آ رفته بود و اعضاش هم 1 2 3 و 4 بودن که می نویسم یادم نره دیگه. ستون هاشم باز دوباره برد هستن که توی این مثال همون 1 2 3 4 هستش. اینجا می نویسم اینا رو هم که بتونم درست تشکیل بدم. حالا میگم خب طبق این آری که من دارم 1 با 2 رابطه داره، سطر اول ستون دوم میشه 1. 1 با 3 رابطه داره، سطر اول ستون سوم میشه 1. 1 با 4 سطر اول ستون چهارم میشه 1. 2 با 3 رابطه داره، سطر دوم ستون سوم میشه 1. 2 با 4 یعنی سطر دو ستون 4. در نهایت 3 با 4 یعنی سطر سوم ستون چهارم 1. ما بقی همگی، چون دیگه رابطه دیگه نداریم، ما بقی همگی میشن 0. ما بقی اعضای ماتریس همگی میشن 0. 4 با هیچ کس رابطه نداره، کل سطراش میشه 0. پس این میشه نحوه نمایش با استفاده از ماتریس بولی یا ماتریس باینری، که الان مثلا اینجا مثالی که زده دیگه رابطه دو دویی نیست. از مجموعه آ به مجموعه ب هم اینجا اعضای دامنه رو نوشته، یعنی آ ب س د رو نوشته. اینجا ستون ها هم نظیر کرده با اعضای برد، یعنی اعضای بی 1 2 3 4 رو نظیر کرده رو ستون ها. مثلا آ با 1 رابطه داره، سطر آ ستون 1.
سطر ب ستون 1، سطر C ستون 2 و سطر C ستون 3 مابقی همگی صفر هستن. مابقی همگی صفر هستن. اینا بهش میگن ماتریس باینری یا ماتریس بولی. خب مثلا برای مثال رابطه R رو با استفاده از گراف داده، بعد گفته که ماتریس بولی یا ماتریس باینری R رو شما بیاید بنویسید. خب دیگه چون گراف داده، از روی گراف باید خود R رو به دست بیاریم، بعد ماتریسش رو بنویسیم. من میام مثلا از روی گراف نقطه A رو برمیدارم، این نقطه A. میبینم از A به کجاها رابطه داشته. A هم که اعضاش هم هست A به C D، از A به روی A هست دیگه، گفته A، پس هم در سطرها هم در ستونها هم A نوشته. خب بیام اینجا روی گراف میگم از A به چه کسانی رابطه هست. خب این جهت داره، از اینجا از A میتونم برم به C، پس A و C رو باید اینجا بنویسم. میتونم از A برم به طرف باز و این جهت، با این جهت برم برسم به E، پس A و E رو هم باید بنویسم. از A به طرف پایین هم میتونم بیام، پس A و D رو هم باید اینجا بنویسم. دیگه همین، این همه اون سه تا مسیری که از A میتونم برم. بعد میرم به این سمت که نمیتونم بیام، چون این مسیرش برعکس هستش و امکان حرکت نداره. فقط میتونم به سمت پایین برم، از B به E میتونم برسم، پس B و E رو باید اینجا من بنویسم که اینجا نوشته. خب دیگه از B به جای دیگه نمیشه رفت، میرم سراغ C. از C این مسیری که اومده بودیم با این یک فرش میتونم برگردم، چون جهتش دو طرفه هست. میتونم از C به A هم بیام، پس این رو مینویسم. از C اینجا به طرف پایین نمیتونم بیام، یک طرف است، ولی به این طرف میتونم برم با این فلش. پس از C به B میتونم برم، C و B رو مینویسم. دیگه C همین ها هستش. میرم سراغ D. از D میتونم برم با این مسیر به C برسم، D و C رو مینویسم و میتونم برگردم به E برسم، D و E رو هم مینویسم و در نهایت میمونه E. از E میتونم با این مسیر برم به سمت بالا و به B برسم، پس E و B هم باید عضو این مجموعه باشه. میتونم با این مسیر برگردم برم به A برسم، E و A هم باید باشه و خب اینجا دیگه نمیتونم برم. این میشه کل اعضای مجموعه R. حالا خب گرافش رو هم گفتیم دیگه، اینایی که با هم دیگه رابطه دارم، مثلا سطر A ستون C رو، سطر A ستون C رو 1 بذارید و به همین شکل. مشکلی که نیست. سوال قبلی اینجا گفتم که هر کدوم که رابطه داشته باشه، الان آ با یک رابطه داره. سطر محل تقاطع سطر آ و ستون یک رو باید 1 بذاریم. این سطر آ، این هم ستون یک، محل تلاقیش رو 1 بذاریم. آره رابطهش رو خودش گفته برای مثال رابطه R از مجموعه فلان با فلان، نمایش ماتریسیش به این شکل. یا مثلا اینجا رابطه رو بالاخره این گراف به ما داده، بعد اومدیم ما ماتریسش رو نوشتیم. رابطه R منهای یک یا رابطه معکوس چی هستش؟ رابطه وارون زمان اگر A با B رابطه R داشته باشه، B با A رابطه R منهای یک دارد.
یعنی برای این مثال اگر به من گفتم میخواستم اعضای آرمن های یک رو بنویسم، وارون اینا رو می نوشتم. این آ و سی هستش، من وارون می نویسم، میگم سی و آ عضو آرمن های. حالا این سی و آ هستش، من برعکس می نویسم، میگم آ و سی هم آ و سی عضوی از آرمن های. اینجا آ و ایه، من می نوشتم ای و آ عضو آرمن های. اینجا ای و آست، این دفعه برعکس میشه، آ و ای عضوی از آرمن های. اینجا آ و دیه، وارونش میشه دی و آ عضوی از آرمن های یک تا الی آخر. پس نوشتن آرمن های یک یا همون وارون راحت. وارون اگر آ با ب رابطه داشته باشه برعکس. از روی ماتریس هم میگه که اگر شما ماتریس بولی مربوط به رابطه آر رو داشته باشید، ماتریس آرمن های یک همون میشه ترانهاده ماتریس آر. یعنی اینجا این ماتریس این آرمن های یک رو، این همون ام آر هستش که به دست آوردیم. حالا ام آرمن های یک رو اگر از من میخواست، ام آرمن های یک رو میخواستم به دست بیارم، میومدم ترانهادی ماتریس رو حساب میکردم. یعنی سطر اول رو برمیدارم، عیناً در ستون اول مینویسم 2 تا 0 1 0 2 تا 0 1 0 1. سطر دوم رو برمیدارم در سطر دوم مینویسم. آره دیگه، ترانسپوز ام تی یعنی ام ترانسپوز ترانه‌هاده. سطر دوم رو برمیدارم در ستون دوم 0 0 1 0 1. و همین شکل سطر سوم رو در ببخشید اینور ستون اینور سطر، ستون چهارم سطر چهارم، ستون پنجم سطر پنجم 1 1 0 1 0. این میشه ماتریس آرمن های یک بدون اینکه خود آرمن های یک رو داشته باشیم. مگه آر رو داشته باشیم میتونیم به دست بیاریم از روی ماتریس. خب اگه برابر نبود مگه اینجا، آره اینجا برابره. حالا اگه برابر نبود خب تعداد ماتریس ما فقط مربعی نمیشن. این چند تا 1 2 3 4 1 2 3 4. اینا چون برابرن مربعی میشن، اگه برابر نبود مربعی نمیشه. ترانسپوز یعنی ترانهاده، جای سطر و ستون‌های دو ماتریس عوض میشه. یعنی اینجا ستون رو برمی‌دارید در سطر، ستون دوم سطر دوم، ستون سوم سطر سوم تا الی. خب ترکیب رابطه ها میگه ما یک رابطه ای داریم به اسم رابطه آر، اومده اعضای مجموعه آر رو انتقال داده به مجموعه بی. بعد یک رابطه ای هم داریم به اسم رابطه اس، این هم اومده بعد اعضای مجموعه بی رو برده به مجموعه سی. حالا رابطه ROS رابطه ایه که میاد مستقیم اعضای مجموعه آ رو برمیداره میبره به سی. این همون میشه ROS، اعضای مجموعه آ رو برمیداره میبره به سی، ROS. پس برای حالتی که R از A به B و S از B به C، ROS از A به C هستش. اینطوریه که میگه که رابطه آر اومده آ رو ورداشته برده به بی، یعنی آ رابطه آر دارد با این بی کوچک. بعد اس هم اومده این بی رو، بی کوچک رو ورداشته برده به سی، پس این هم رابطه اس. بی هم با سی رابطه داره. آر و اس اونه که مستقیم میاد از آ به سه، یعنی آ با سه رابطه آر و اس داره. میتونیم اینطوری بگیم اگر آ با ب رابطه داشته باشد، آ با ب، بعد هم بی هم با سی رابطه داشته باشد، بی هم با سی رابطه داشته باشه، حالا این آ با سی یعنی همین خطی که اینجا رسم کردم رابطه آر او اس دارد که خب ممکنه در کتاب ها دقیقا همین رو اس او آر تعریف کرده باشه. تعریف واحد
برای این دوتا نماد در همه کتاب ها نداریم. بعضی ها مثل این نشون میدن آر و اس میاد از آر میبره به اس، بعضی هم برعکس میگن اس و آر میاد از آر میبره به اس. پس اگه در کتابتون برعکس بود تعجب نکنید. خب نحوه به دست آوردنش آسونه. مثلا دوتا مجموعه داده، مجموعه 3 تا ABC رو داده، رابطه R داده که خب واضحه R اومده مثلا 1 رو برده با، یعنی A به روی B هستش. رابطه S رو هم داده که از B به روی 3 هستش، گفته ترکیب R و S را به دست بیاور. توان دو، R به توان دو رو اگر بخواهید شما ازتون خواسته بود، R به توان دو همون R رو دوباره برمیگرده به R هستش. تعریف دیگه، تعریف R به توان دو یعنی R و R. یا مثلا تعریف R به توان سه میشه R و R به توان دو، یعنی با مجموعه R به توان دو این کار رو میکنه تا الی آر. خب اینجا الان R رو داده، S رو داده. آره الان در ادامه برای R2 R3 R4 و اینا میخوایم مثال بزنیم. میگه تعریف فعلا R و S رو در این مثال از ما خواسته. R و S رو داده، این R این S، این هم که سه تا مجموعه ها R و S رو از همون خواسته. خب اول من بیام نمودار ون رسم میکنم. اینجا اعضای مجموعه اول رو می نویسم که A هستش، اینجا اعضای مجموعه دوم رو می نویسم، اینجا اعضای مجموعه سوم یعنی C رو می نویسم. میگم رابطه R اعضای A رو برده به B. خب با نمودار ون نشون میدم 1 و A، از 1 به A یه دونه فلش میزنم، یا مثلا 2 و D از 2 به D یه فلش میزنم تا الاخر. رابطه R رو اینجا رسم کنم. در ادامه این رابطه S که اعضای B رو میبره به C رو هم رسم کنم. مثلا میگه B به X، از B به X یه دونه فلش. پس اینجا هم اعضای رابطه S رو می نویسم. حالا هدف من پیدا کردن ROS هستش. برای پیدا کردن ROS من میگم که مثلا این یک از با R رفت به A. از اینجا آیا منتقل شد به این ور یا منتقل نشد به این ور، که خب الان رفته تا آ دیگه ادامه نداره، همینجا وایساده. پس این هیچ، این نمیره به ROS. بعد میرم بعدی. خب دو اینجا با این فلش رفته به دی. حالا آیا به مجموعه سی هم رفته یا نه؟ از اینجا ادامه داده رسیده به زد. پس این دو و زد رو به عنوان عضو مجموعه ROS انتخاب میکنم. دیگه از دی به جای دیگه هم نرفته، فقط رفته به زد. پس دو و زد میشه عضو مجموعه ROZ. خب 3 رو برمیدارم، با این فلش رفته به آ، اینجا مونده ادامه پیدا نکرده، پس این رو میذارم کنار، میگم به درد من نمیخوره. با این یکی فلش آبی رفته به بی، از بی ادامه داده رسیده به ایکس. پس 3 و ایکس عضوی از ROS هستش. 3 و ایکس رو می نویسم. از یه طرف هم تا بی رفته بود، از بی به این سمت اومده به زد هم رسیده. پس 3 و زد هم عضو همین مجموعه هستش. خب این فلش پایین هم هست، اومده به دی، از دی رفته به زد. این هم دوباره همون 3 و زده که از قبل اینجا نوشتم، دیگه عضو تکراری در مجموعه نداریم. 4 هم که اصلا تکون نخورده و وایساده. این میشه اعضای مجموعه ROS. پس دنبال اونایی هستیم که تونسته باشه از مجموعه اول برسه به مجموعه آخر. یا توی این مثال این دفعه اینجا ABC بود، تو مثال قبلی اینجا دامنه و بردها یکیه، یعنی یه آ داده. رابطه R دو دویی روی آ هست، رابطه S هم دو دویی روی آ هستش. اعضای SOR ROS R2 R3 تا الی آخر رو از همون خواسته. خب با دوباره همون کار رو میکنم. مجموعه هایی که می نویسم چون که
فقط روی آ هستش، اینجا آ رو می نویسم، اینجا آ رو می نویسم، اینجا آ رو می نویسم. خب رابطه آ رو می نویسم، مثلا میگه 1:1 از 1:1 فلش میزنم، 2:1 از 2:1 فلش میزنم تا الی آخر. اینجا هم رابطه اس رو می نویسم از 1:2، یعنی از 1:2 تا الی آخر، مثلا 4:1 از 4:1 فلش زدم. حالا ROS چیه؟ رابطه که از اینجا شروع شده رفته رسیده به اینجا، باز دوباره یکی باید فلش ها رو بگردم ببینم کدوم رسیده دیگه، یعنی این 1 اومده به 1 از اینجا رفته به 2، پس 1 و 2 اینجا هستش. از طرفی هم با این فلش پایینی رفته تا 3، پس 1 و 3 هم اینجا باز دوباره هستش دیگه. همین این دوتا رو فعلا با این مسیر رفته. یا مثلا 2 رو بخوام بیام، 2 اومده به 1 بعد رفته از اینجا به 2، پس 2 و 2 اینجا هستش. به 1 اومده بود به 3 هم رفته، پس 2 و 3 هم اینجا هستش. این هم این دوتا. بعد مثلا 3 رو برمی‌دارم میگم 3 به 2 رفته دیگه، اینجا وایساده ادامه نداده، پس این به درد من نمیخوره. ولی اینجا اومده به 4 از اینجا رفته به 1، پس این 3 و 1 اینجا هستش، عضو ROS هستش. در نهایت 4 رو بررسی میکنم که اومده به 3 و از اینجا رفته به 4، پس 4 و 4 هم عضو مجموعه ROS هستش. مشکلی هست؟ سوالی هست؟ به طریق مشابه میتونیم، حالا ROS رو گفتیم، SOR رو بنویسیم. در SOR باز دوباره من همون نمودارهای ون رو رسم میکنم، چون هر سه تاشون هم آ هست. اعضای آ رو می نویسم 1 2 3 و 4، 1 2 3 و 4، 1 2 3 و 4. حالا برای نمونه یکی دو تا من رسم میکنم، کامل دیگه نمیکنم. این دفعه میخوام SOR رو بنویسم. اول رابطه S رو مینویسم. خب رابطه S مثلا 1 رو برده به 2، از 1 به 2 فلش میزنم، این رابطه S رو دارم مینویسم. از 1 به 3، از 1 به 3 دوباره یه دونه فلش میزنم. تا دو تا هم که نداره دیگه، از 3 به 4 یه فلش میزنم، از 4 هم به 1 یه دونه فلش میزنم. خب این رابطه S. بعد میام اینجا رابطه R رو می نویسم، میگم رابطه R از 1 رفته به 1. خب از 1 رفته به 1. الان ببینید چه اتفاقی افتاد. پس نتیجه که تا الان میگیرم، اگه این فلش قرمز من رو دنبال بکنم، 4 رفته رسیده به 1، پس 4 و 1 باید اینجا باشه که اینجا نوشته. یا مثلا رابطه بعدی 2 و 1 هست، 2 و 1. حالا این از بالا اون نقطه 1 رو اگر دنبال بکنیم، میگیم 1 اومده به 2 رفته به 1، پس 1 و 1 جزو SOR هست. به طریق مشابه دیگه باید این سه تا فلش رو هم کامل بکنید و ببینید چه اتفاقی میفته. هم SOR هست که اعضاش رو البته اینجا مشخص هم کرد. همین آقای فرزند. SOR رو دارم می نویسم دیگه. اول رابطه S رو اینجا فلشاش رو رسم کردم، بعد رابطه A رو فلشاش رو رسم کردم، مثلا 3 به 2، از 3 به 2 فلش میزنم، 3 به 4 از 3 به اینجا چون شروع میشه من رسم میکردم، 4 به 3 از 4 به 3 فلش میزنم. خب حالا از روی این نمودار این اعضا رو مشخص کنید دیگه، ببینید کدوم ها تونستم برسم به طرف دوم. مثلا این 3 بر نمونه، این 3 اومده به 4 رفته به 4، پس 3 و 4 عضو SOR باید باشه. یا ما داریم اشتباه میکنیم یا فلش رو اشتباه رسم کردیم.
از 3 به 4 رفته، از 4 هم به 3 رفته، پس 3 و 3 میشه. از 4 به 3 رفته، این فلش اومده بالا، میشه همین 3 و 3. خب ROR میشه همون R2. یه بار R رو می نویسیم، یه بار دوباره R رو می نویسیم. اونایی که تونستم برسم، یعنی این 1 و 1 رو مثلا می نویسیم، این 4 و 2 رو مثلا می نویسیم، 4 و 4 رو باز دوباره مثلا می نویسیم تا الی آخر. یه راه آسونتر برای پیدا کردن R به توان n هستش. اونم اینه که اول بیایم گراف این رابطه رو رسم بکنیم. خب برای اینکه گراف رابطه R رو من رسم بکنم، این رو پاک کنم زیاد شروع دیده نشه. برای اینکه اعضای رابطه R2 رو مشخص کنم، گراف رابطه R رو میخوام مشخص کنم. 4 تا عضو داریم A B C، اینا میشن 1 تا 4 میشن اون رأس های ما، 1 2 3. باز دوباره من مثل اون مثال قبلی دوره میزگرد اینها رو میذارم. بعد خب میگم که 1 با 1 رابطه داره، از 1 شروع شده در 1 تموم شده. این یال هایی که رأسش شروع پایانشون یکیه بهشون میگن توبه. 2 و 1 از 2 به 1 یک مسیر دارم. 3 به 2 از 3 به 2 یک مسیر دارم. 3 به 4 از 3 به 4 یک مسیر دارم و 4 به 3 که این مسیر دو طرف هستش. پس 1 و 1 رو گفتم، 2 به 1 رو گفتم، 3 به 2 رو گفتم، 3 به 4 و 4 به 3 رو هم گفتم. این میشه گراف مورد نظر ما. حالا این با این شیوهی که چیده، 1 2 3 4 این به این گراف رسیده. ما با این شیوهی که چیدیم، دوره میزگرد چیدیم، به این رسیدیم هیچ فرقی نداره، هر دوش یکیه و این دوتا گراف هیچ فرق ندارن با هم. خب برای این که ببینید اعضای R به توان 2 را مشخص کنید، میگیم که A و B عضو R2 به شرطی که از A به B مسیری به طول 2 وجود داشته باشه. مثلا میخوام اعضای R2 رو من اینجا مشخص کنم. این رأس 1 رو برمیدارم، دنبال مسیر به طول 2 هم. روی طوقه به تعداد دلخواه میشه چرخید. 1 دور، 2 دور. پس با طول 2 رسیدم به 1. 1 و 1 به عنوان این عضو R2 اینجا مشخص میکنم. دیگه از یک مسیری به طول 2 به این سمت نمیتونم بیام، میرم سراغ 2. دنبال مسیر به طول 2 هم. این طول 1، این طول 2. پس از 2 به 1 رسیدم با طول 2. 2 و 1 رو میام اینجا می نویسم. خب پایین هم که از 2 به سمت پایین نمیشه اومد، این مسیرش یک طرف هستش، پس اون هیچ. بیام روی 3، این طول 1، این طول 2. پس از 3 به 1 در مسیری به طول 1 رسیدم. 3 و 1 رو میام اینجا می نویسم. از 3 میرم به 4 و برمیگردم، چون که دو طرفه هستش. از 3 به 4 برگشتم، پس 3 و 3 هم باز دوباره عضو R2 هستش. میرم سراغ این دفعه 4. این طول 1، این طول 2. از 4 به 2 مسیری به طول 2 دارم. 4 و 2 رو اینجا می نویسم و در نهایت از 4 میرم به 3، برگشته دیگه و برمیگردم. 4 و 4 میشه مسیری به طول 2. پس به جای اینکه به این فرم رسم کنیم R2 رو پیدا کنیم، راحت تر این بگیم که R2 دنبال مسیرهایی هستیم به طول 2 و R2 رو بیایم یکی یکی اینجا بنویسیم. متوجه شدید یا نه؟
نه این فصل اصلا مشکل نداره. R3 رو با هم بنویسیم مثلا. اینا رو من پاک کنم. به طریق مشابه این روند رو میتونم ادامه بدم. اینطوری هستش که برای محاسبه R3 دنبال مسیرهایی به طول 3 خواهیم بود. میخوام اعضای R به توان 3 رو من اینجا با هم دیگه بنویسیم. اعضای R به توان 3. خب میام روی یک وای میستم. روی یک مسیری به طول 3. خب این چون آسونه اینو من خودم میگم. 1 دور، 2 دور، 3 دور میزنم. پس 1 و 1 عضوی از R3 هستش. 1 و 1 رو اینجا من مینویسم. گراف رو دیگه خودمون رسم کردیم. از روی گراف داریم این R3 رو الان پیدا میکنیم دیگه. روی 1 3 دور زدم. پس این رو مینویسم. خب دیگه از 1 به این طرف هم که نمیشه اومد. از 2 مسیری به طول 3 بگید من بنویسم. از 2 مسیری به طول 3. دقیقا از 2 به 1 میریم. این 1 2 دور میزنیم. 2 3. پس از 2 به 1 میتونم به مسیری به طول 3 برم. پس 2 و 1 رو من اینجا مینویسم و دیگه به سمت پایینم که نمیشه رفت. باید برم سراغ 3. از 3 مسیری به طول 3 بگید. 3 و 1. 1 2 یه دورم میزنم. پس 3 و 1 عضو این R3 هست. 3 و 1 رو اینجا مینویسم. خب دیگه 3 و 4 چون رفت و برگشت دیگه. 1 2 دوباره برمیگردم. 4 3 و 4 هم عضوی از این مسیر میتونه باشه. به مسیر 3 و 4 رو بنویسم. 3 و 4. ولی خب 3 از 3 به 2 هم آقای علیرضا میگه میشه رفت. 1 2 3. پس از 3 به 2 هم با مسیری به طول 3 میشه رفت. پس 3 و 2 هم رفتیم رسیم. 4 و 2. 1 2 4 و 2 که فکر نکنم. از 4 به 2 من نمیتونم برم آقای عباس آبادی. اگه مستقیم برم که میشه 2 تا. دنبال مسیر به طول 3 هستم. از 4 راحت ترین که 1 2 3 میرم برسم به 1. یعنی 4 و 1 رو میشه به طول 3 رفت. ولی 4 و 2 فکر نکنم بشه. 4 3 آره میشه. 1 2 دوباره برمیگرده. 4 و 3. حالا دو بار بگردیم بریم چی؟ 1 2 نه دیگه. از 4 به 2 نتونستم برم من راستش. همین هست به نظر میاد. اینا اعضای پارسه است. همین روند ادامه داره. یعنی برای R3 3 دور لازمه. برای Rn n دور لازمه. یعنی اعضای R4 رو اگر از ما بخواست ما 4 اون مسیرهایی به طول 4 رو میگفتیم. پس Rn یعنی n اون مسیرهایی به طول n رو دنبال میکرد. این نکته 2. نکته 3 تعریف رابطه وجود مسیره. رابطه وجود مسیر رو با R بی نهایت نشون میدن. R بی نهایت در حقیقت میگه از A به B یک مسیر باشه. حالا این که طول این مسیر چقدر باشه مهم نیست. طبق تعریفم اگر مثلا مثل این مثال ما 1 2 3 4 عضو داشته باشه، ما R1 داریم، R2 R3 تا R4 رو حساب میکنیم. R2 R3 و R4 رو حساب میکنیم. R بی نهایت چیه؟ اجتماع همه اینها هستش. ولی خب از روی گراف اگر بخواهیم بنویسیم، این دفعه دیگه طول برامون مهم نیست. R2 اینو پاک کنم. در R بی نهایت دیگه طول اصلا برای ما مهم نیست. همین که بین دو تا نقطه مسیری باشد برای ما کفایت میکنه. چند تاشو من بخوام بنویسم، مثلا میگم از 4 به 1 خلاصه یک مسیری هست. پس 4 و 1 رو اینجا
می نویسم. یا مثلا از 4 به 2 مسیر هست، از 4 به 3 مسیر هست، اینو می نویسم. به همین شکل دنبال مسیر بودن هست که راحت تر میتونه حساب کنه. معمولا با آر به اضافه هم نشون میدم. این آر بی نهایته. و رابطه دسترس پذیری یا آر استار، همه اینها رو می نویسیم. آ برابر به ها رو هم اضافه می کنیم. همه اینا رو که نوشتیم تساوی هم باید اضافه بشه. پس R3 یعنی 3 بار مسیر، نه 3 بار مسیر نه که مسیری به طول 3، مثلا 3 تا یال بره، این 1 یال، این 2 یال، حالا مثلا سومی میتونه برگرده اینجا یا میتونه بره اینجا. 3 تا یال حرکت کنه. مثلا اینجا ببینید R2 R3 میتونیم ادامه بدیم. چند تا عضو داره؟ 1 2 3 4 5. R4 و R5 تا R5 رو میشه حساب کرد. برای R2 دنبال مسیری به طول 2 بگردید که دیگه نیاز به توضیح نداره دیگه. مثلا 1 و 1 2 دور اینجا بزنید، یا مثلا 1 دور بزنید برید به 2، 1 و 2 هست تا الی آخر. برای R3 مسیر به طول 3، برای R4 مسیر به طول 4 که ظاهرا R4 و R5 یک شد. R بی نهایت رو میتونیم اجتماع R2 R3 R4 R5 یعنی همشون کنار هم در نظر بگیریم، یا اینکه میتونیم مثلا بگیم که مهم اینه که یک مسیری باشه. مثلا از نقطه 3 دیگه به سمت بالا که نمیشه رفت، به 4 و 5 مسیر هست، پس 3 به 4 3 به 5 رو می نویسیم. یا مثلا از 4 فقط به 5 میتونم برم، 4 و 5 رو می نویسم. ولی از 1 هم به 2 میشه رفت، هم 3 هم 4 هم 5. پس از 1 به همه اینها رو نوشته. این میشه آر بی نهایت، رابطه وجود مسیر. دسترس پذیری چیه؟ همه این مجموعه آر بی نهایت رو می نویسید. تساوی ها رو خودمون اضافه می کنیم، یعنی این توقع 1 و 1، 2 و 2، 3 و 3، 4 و 4، 5 و 4. این میشه رابطه آر بی نهایت. پس دیگه نیاز به توضیح نیست. آر رو داده، ما گراف رو رسم کردیم. از روی گراف همه اینها رو به دست آوردیم. استاد ببخشید، R5 رو نوشته مساوی با R بی نهایت، یعنی اون تعدادی که داریم یعنی میشه R بی نهایتش. نه، R5 رو نه مساوی R4 نوشته. این مساوی R5 و R4 یکی شده. از اینکه R2 اینه، R3 اینه، R4 اینه، R5 اینه، آنگاه این نتیجه گرفته که طبق تعریف R بی نهایت میشه اجتماع همه این R به توان n هایی که نوشتیم. ولی خب میتونیم از روی گراف خودمون هم بنویسیم. از 3 به 2 چطوری میخوای بری؟ مسیر یه طرف هست دیگه، چطوری میخوای برگردی به سمت بالا آقای فروردین؟ این مسیر به سمت پایینه، نمیتونی به سمت بالا بری که، فرشش به سمت پایینه. مثلا فرق نمیکنه، از 1 به 2 رابطه داریم، از 1 به 2 میشه رفت، ولی دیگه از 2 به 1 نمیشه رفت، چون اینجا اصلا 2 1 هم ما نداریم که بخوام. خب اعمال روی رابطه ها همون اعمال روی مجموعه هاست. اجتماع، اشتراک، تفریق، پریم و منهای یک رو هم که تعریف کردیم، مهم نیست. چیزی که مهمه و در امتحان هم حتما سوال داریم ازش، خواص روابط دودویی. هر 4 تا خاصیت رو باید بلد باشید تعریفش رو و بتونید در مثالی که بهتون داده بررسی کنید. اولی خاصیت اول بازتابیه. بازتابی یعنی آ با آ رابطه داشته باشد. از روی گراف، اگر شما گراف رو به دست آورده باشید
کدوم رابطه‌ای میتونه بازتابی باشه؟ تمامی این رأس‌ها باید طوقه داشته باشن. اگر همه رأس‌ها طوقه داشتن، رابطه شما بازتابیه، یعنی آ با آ رابطه داره. متقارن یعنی اگر از آ به ب رابطه‌ای هست، از ب هم به آ رابطه‌ای باشه. یعنی که شما گرافتون همه مسیرهاش باید دو طرفه باشه. اینجا مثلا آ به ب باشه. شما رفته باشید از آ به ب، باید مسیر برگشت هم داشته باشید. اگر داشته باشید این رابطه میشه رابطه متقارن. حاد متقارن اینه که اگر آ با ب رابطه داره، ب هم با آ، نتیجه بگیرید آ و ب با هم برابره. تعدی یا ترایابی همونه که اگر آ با ب رابطه داره، بعد ب هم برگشته رفته با سه رابطه داره، رو مستقیم آ با سه باید رابطه داشته باشه. یعنی از آ رفتیم به ب، به هم رفتیم به سه، مثلا فرض کنید اینطوری باشه آ به سه. از اینجا از آ به سه هم باید حتما یک مسیری باشه تا بهش بگیم رابطه تعدی. مثلا با یک مثال ساده کوچکتر مساوی آره، مجموعه اعداد صحیح رو در نظر گرفته. مجموعه z برابر با 0 و -1 و -2 تا الی آخر. میگه که رابطه R رو تعریف میکنه. رابطه X با Y رابطه R دارد اگر X کوچکتر مساوی Y باشه. یعنی مثلا یک رابطه R با 2 دارد. چرا؟ چون که ما میدونیم که یک کوچکتر مساوی 2 هست. خب میگه خواص چهارگانه رو بررسی کنید. در امتحان هم حتما یه سوال این شکلی خواهید داشت که یعنی مثلا یک رابطه تعریف می کند، بعد میگه خواص چهارگانه رو بررسی کنید. هم خاصیت های چهارگانه رو باید بلد باشید، هم باید بتونید بررسی کنید. رابطه اول بازتابیه. اینجا آیا مثلا x با x رابطه دارد؟ هر عضوی که اینجا وردارید، هر عضو کوچکتر مساوی خودش هست دیگه. این دوتا با هم برابره. مثلا یک کوچکتر مساوی یک، دو کوچکتر مساوی دو. پس رابطه بازتابی برقراره. متقارن چی؟ میگه دو کوچکتر از چهاره ولی چهار کوچکتر از دو نیست. وقتی میگه دو کوچکتر از چهاره، دو رابطه داره با یعنی دو کوچکتر مساوی چهاره. چهار رابطه ندارد، چهار کوچکتر مساوی دو نیست. پس رابطه متقارن نیست. حاد متقارن اونه که خب واضحه اگر یه عددی کوچکتر مساوی y باشه، بعد y هم کوچکتر مساوی این باشه، قطعا دو تا عدد با هم برابر هستن. تعدی هم که واضحه x کوچکتر مساوی y کوچکتر مساوی z. الان x از y کوچکتره، این هم از z کوچکتره، پس x از z قطعا کوچکتر مساویه و رابطه تعدی هم قطعا روی مجموعه z برقرار هست. نه اون توی گراف یه خورده، حالا تو گراف بعدی میبینیم یه ذره گراف شلوغ بشه، پاد متقارن یه خورده سخت خواهد بود. میگه مسیر دو طرفه فکر نکنم باید باشه دیگه. اگر مسیر دو طرفه باشه، فرض کنید که روی گراف مسیر دو طرفه داریم. خب این آ، این هم ب، یعنی رفته و برگشته. یعنی چی؟ یعنی آ رابطه دارد با ب و همینطور ب هم رابطه دارد با آ. خب الان آ و ب هم که با هم برابر نیستن، هر کدوم دو تا رأس جدا هستن دیگه. پس اگر این اتفاق افتاد میتونیم بگیم که به شرطی که طوقه نداشته باشه هر دو اینها، به شرطی که هیچ کدوم طوقه نداشته باشه، میتونیم بگیم که رابطه پاد متقارن نشد. ولی شدنش یه خورده از روی گراف سخت. خب یکی از سوالهای پرتکرار پایان ترم هم همین رابطه عاد کردن هستش. دو تا عدد آ و ب و زد رو برداشته با آ مخالف صفر. میگیم آ ب را عاد میکند، آ خط رسم میکنیم.
آره فقط اون دوتای اولی رو معمولا از روی گراف میشه تشخیص داد. دوتای بعدی رابطه سوم و چهارم رو باید همین از روی گراف تشخیص ندهیم. میگیم آ ب رو آد میکند، پس آ یه خط میزنیم بعد به شرطی که ب بر آ بخش پذیر باشه. دو تا تعریف میشه براش گفت. تعریف اول اینه که آ با ب را آد میکند در صورتی که وقتی میگیم ب بخش پذیره یعنی ب برابر کا ضرب در آ هستش. این کا یه عدد صحیحه. یا اینکه من بیام این طرف دوم رو تقسیم کنم به طرف اول، ب تقسیم بر آ رو انجام بدم، این یک برابر یک کایی باشد، یه عضو ضد باشه دیگه، صحیح نداشته باشه. ب بر آ یک عدد صحیح باشه، باقی مانده نداشته باشه. مثلا این مجموعه رو داده، دقیقا این جزء سوالای خیلی پرتکراره. مجموعه رو داده، آر رو تعریف کرده، گفته x آد میکند y را اگر x با y داشته باشد، x آد میکند y را. گراف جهتدار آر را رسم کنید، آر منهای یک رو بگید، خواص چهارگانه بگید، بعد مثلا اون آر به توان دویی که مثلا آر به توان دو بگید، آر به توان سه بگید تا الی آخر اینا رو مشخص کنید. اول ما باید اعضای مجموعه آر رو برای این مثالمون مشخص بکنیم. خب مثلا عضو یک رو برمیدارم، سوال میپرسم، میگم که آیا این یک خودش رو آد میکند یا نه. این فعلا سوال. طرف دوم رو تقسیم بر طرف اول میکنم، یعنی این یک رو تقسیم بر یک میکنم. یک تقسیم بر یک میشه یک. این عدد صحیحه. پس میگم چون عدد صحیحه یک را آد میکند. یک رابطه آد با یک دارد. یک و یک رو مینویسم. یک و دو، آیا یک آد میکند دو را؟ دوباره طرف دوم رو تقسیم میکنم. دو تقسیم بر یک میشه دو. پس این هم دوباره یک دو را آد میکنم. یک با سه چطور؟ آیا یک آد میکند سه را یا نه؟ طرف دوم رو تقسیم میکنم. سه تقسیم بر یک میشه سه. عضو زده، پس یک سه رو آد میکنه. خب به همین شکل یک چهار رو هم آد میکنه، یک شیش رو هم آد میکنه، یک همه اعداد رو آد میکنه. این اعضا رو اینجا نوشتم. خب میرم حالا دو رو برمیدارم. میگم که باز از اول شروع میکنم. آیا دو یک را آد میکند؟ آیا دو آد میکند یک را؟ خب تقسیم میکنم طرف دوم رو. یک تقسیم بر دو، یک دوم میشه نیم. خب یک دوم نیمه دیگه، این صحیح نیست. پس دو با یک رابطه آر اصلا نداره. اینو میذارم کنار. میرم سراغ دو. آیا دو آد میکند دو را؟ آره دیگه، دو تقسیم بر دو میشه یک. پس دو و دو رو می نویسم. میرم سراغ سه. آیا دو آد می کند سه را؟ تقسیم می کنم. سه تقسیم بر دو، سه دوم یا همون یک و نیمه. این دیگه عدد صحیح نیست. پس دو با سه رابطه ندارد. این رابطه آد کردن رو ندارد. دیگه ببینید دو سه رو اینجا هم ننوشته. دو و چهار، آیا دو آد می کند چهار را؟ چهار تقسیم بر دو میشه دو. پس نوشته. آیا دو شیش را آد می کند؟ شیش تقسیم بر دو سه. پس این رو هم اومده نوشته. به همین شکل دیگه. مثلا عضو بعدی رو برمیدارم، سه رو برمیدارم. آیا سه اولین عضو را آد می کند؟ یک را آد می کند یا نه؟ تقسیم می کنم. یک سوم. با اینکه اعشاریه، پس سه و یک رو دیگه نمی نویسم. آیا سه دو را آد می کند؟ سه دو را آیا آد می کند؟ خب سه رو طرف دوم، دو رو تقسیم بر سه می کنم. این که عدد صحیح نیست. پس سه دو رو هم آد نمی کنه دیگه. ببینید ننوشته اینجا. و به همین شکل چهار رو بردارید با همه اعضا، شیش رو بردارید با همه اعضا. پس رابطه آد کردن رو فعلا یاد گرفتید یا نه؟ بخش پذیر بودن هستش دیگه. میتونیم تقسیم کنیم یا اینکه بخش پذیر بودن رو تشخیص بدیم. خب گراف جهتدار که آسون هستش. این یک دو سه چهار پنج نقطه رو جایگذاری کنید در هر نقطه ای از صفحه.
که دوست دارید، مثلا مثل من دور میز گرد بچینید. 1 2 بعد 3 بعد 4 و بعد هم 6. حالا اینا رو یکی یکی همشون که طوقه حتما دارن دیگه. 1 رابطه داره، 1 با 2 رابطه داره، 1 با 3 رابطه داره، 1 با 4، 1 با 6 رابطه داره. مثلا 2 با 2 همشون البته طوقه دارن دیگه. 2 با 2 رابطه داره، با 4 و 6 هم رابطه داره. از اینجا میاد 2 با 4 رابطه داره، 2 با 6 هم رابطه داره. و همیشه پر کنید. یا میتونید مستقیم اینطوری بیاید 2 با 4 رابطه داره، 2 با 6 رابطه داره. فرقی نمیکنه، هم این درسته هم این درسته. به هر حال هر حالتی که احساس میکنید منظم ترین حالت هستش، در اون حالت بیایید گراف رابطه رو به دست بیارید که خب بلد هستیم گراف رو به دست آوریم. بعد اینکه حالا این به این شکل به دست آورده، ولی خب اینم باز معلومه که از روی کتابی چیزیه که مثلا به این شکل چیده و مرتب. سعی کنید خلاصه که مرتب باشه. آرمن های که برعکس همه این هاست، یعنی مثلا 1 و 1 برعکسش میشه خودش. 1 و 2 میشه 2 و 1. 1 و 3 میشه 3 و 1 تا الی آخر. خواص رو بخواهیم بررسی بکنیم روی این خواص اول، خاصیت اولی که داشتیم، خاصیت اول بازتابی بهش میگفتیم. بازتابی یعنی هر عضوی با خودش باید رابطه داشته باشه. خب قطعا هر عضوی خودش رو عاد میکنه. 1 2 3 6 و 4 طوقه هم داره و اینها به این شکل هستش. خاصیت دوم گفت که به ترتیب اینا رو داریم بررسی کنیم. متقارنه، یعنی آ با ب رابطه داشته باشه، ب هم باید با آ رابطه داشته باشه. خب الان تو همین مثالی که اینجا نوشته گفته که 3 با 6 رابطه دارد، چون 6 تقسیم بر 3 میشه 2. ولی خب 6 با 3 رابطه ندارد، چون 3 تقسیم بر 6 که بشه 1/2 و دیگه عضو ضد نیستش. پس رابطه دوم متقارن با همین مثال میتونیم ردش بکنیم، بگیم برقرار نیستش. مابقی رو این دوتای بعدی رو دیگه میتونیم تحلیل کنیم. پاد متقارن آ با ب رابطه داره، ب با آ با ب برقرار هستش. یه خورده بحثش برای این مثال فرق داره با کلی گفتن و رابطه تعدی. اگر بخوایم کلی روی زد بگیم، باز دوباره اومده مثال داره، گفته که 4 عاد میکند منهای 4 رو، منهای 4 هم 4 رو عاد میکنه. ولی خب 4 با منهای 4 برابر نیست، پس پاد متقارن نیست. ولی اینجا ما چون نداریم، حالا یه خود بحثش چیزی نمیخوام وارد شم از اون فصل اول. در حقیقت این خاصیت برقرار هست، میگفتیم به انتفاع مقدم، ولی با همینطوری بگیم بهتر. بگیم 4 منهای 4 رو عاد میکنه، منهای 4 هم 4 رو عاد میکنه، ولی خب اینا با هم برابر نیستند، یا بگیم که پاد متقارن نیست. تعدی برقراره، میگه x وقتی y رو عاد کنه، یعنی y برابر k تا x. y وقتی z رو عاد کنه، z برابر k2 تا y. حالا میاد مثلا z رو به جای این y مقدارش رو از بالا میاره جایگزین میکنه، میگه z برابر میشه k1 k2 ضرب در x. این k1 ضرب در k2 که اینجا هست، دوباره مثلا 2 ضرب در 3 دیگه، 2 تا z عضو هم شده میشه z. اسمش رو میذاره k، z برابر kx میشه. پس میگه تعدی هم برقرار هستش. پس این خواص چهارگانه رو هم باید بلد باشید، هم باید بتونید در مثال بررسی کنید. یعنی صورت سوال دقیقا به همین شکله. خواص چهارگانه را تعریف، اینطوری دیگه باید چون حضوریه تعریف کنید و بررسی کنید. خواص چهارگانه را تعریف کنید و بررسی کنید. روی ضد بررسی کرده، یعنی کلی بررسی کرده. خواص چهارگانه را تعریف کنید و بررسی کنید. سوال هست؟ مشکل هست؟
آقای عباس آبادی رو فعال کردم ولی چیزی استاد صدای منو نمیشنوم داری؟ راستش. الان اومد آقای عباس آبادی. سلام، خسته نباشی. دیگه نداریم آقای عباس آبادی. خب من سریع حضور جواب میکنم، دوست داری که میخوام برم. خب این یه عکس در پینت ذخیره کنم. این هم دو تا عکس. ببخشید آقای عباس آبادی، آره الان صدات هستا. استاد، من میخواستم صفحه قبل یه سوال داشتم. خب کدومش؟ این اینم نه، یه صفحه قبل فکر کنم اون اینجا استاد، آره همینجا. بفهمی؟ استاد من یه سوال دارم، اینجا که زده مثلا R4 زده، چرا مثلا یک با یک R4 منظورش اینه که یه راو 4 بار مثلا رفته، مثلا 4 رأس رو طی کرده؟ آره ببین، روی این طوقه وای میستم. خب 4 دور میزنم. 1 دور، 3 دو 3 4. پس از یک مسیر به طول 4 هست. R4 1 و 1 رو می‌نویسم. حالا اینجا ببین، 1 2 3 چهارمی رو میام به 2. پس از 1 به 2 مسیری به آها طول 2 هستش. یا مثلا برای 3 میخوام برم، 1 2 3 4. پس از 1 به 4 3 هم مسیری باز به طول 3 یعنی به همین دو شکل. بار، یعنی دو بار رأس یک دور میزنه، بعد میشه دو، بعد میشه سه، درسته؟ دقیقا دقیقا. طوقه هر چقدر دوست آها. داشته باشیم میتونیم بچرخیم دیگه. من اینو برام سوال بود، خیلی ممنون استاد، مرسی. دور دو نداره که. دور دو منظور تگه دو چیز نداره که آقای. خواهش کنم آقای دو نه، دیگه. منظورم استاد اینه که منظورم اینه که مثلا یک و سه، مثلا توی R4 یک و سه، مثلا دو بار خب یک دور خودش میچرخه، یه بار میره سمت دو، یه بار هم میره سمت سه، منظورم اینه. دقیقا. حالا یه کار دیگه میکنم. یه بار اینجا میچرخم، 1 2 3 4. پس میگم از 1 به 4 مسیری به طول 4 هستش. 1 و 4 رو اینجا مینویسم. درست. یک تا پنج دیگه مثلا اون که پنج تا مسیر رفته، اون دیگه همون چجوری میشه؟ همون مسیری که گفتم دوباره برو. ببین یک دور اینجا میچرخم، 1 2 3 4. آها، میانبر میزنه، یعنی سمت چهار نمیره. نه دیگه، اگر بیشتر دفعه بعد که لازم دارم 5 دور، اونو میرم از اونجا برمیگردم. یعنی اینطوری میرم. برای R5 میتونم اینطوری برم، 1 2 3 4 5. پس 1 و 5 جزو R5 هستش اینجا. نه، جزو منظورم برای R5. چهار میانبر میزنه، یعنی نمیره سمت برای چهار، میره R4 سه از اون میاد ور پنج. میرم دیگه. آره درست. بازی با ریاضیه دیگه، چیز خاصی نداره. آها. مرسی، خیلی ممنون استاد، دستون در نکنه. باشید و خسته نباشید. سلامت باشید، خسته نباشید. خب ما بقیه دوستان سوال هست، مشکل هست؟ راستی آقای علیرضا سوال داشتن. استاد ببخشید اگه امکانش هست فایل جلسه قبل رو بذاریم. در تلاشم آقای. ممنون. دوستان من حضور غیاب کردم. میتونید کلاس رو ترک کنید. خب تمرین ها آقای علیرضا رو
رسیدم به خیر آقای داووده. کدوم صفحه آقای علیرضا؟ ممنون آقای یاوری، شما خسته نباشید. دوستان اگر سوالی ندارید استاد ببخشید اون فشنگا رو میاریم 24 تا فشنگ بود. بله همین. استاد این آخرش گفتین که هر کدوم از بستا رو میخوایم به دلخواهی کدوم رو باز میکنیم، هر کدوم از این ترکیبا رو خواستیم. من اون باز کردن رو متوجه نمیشم، یعنی چجوری باید باز کنیم؟ یعنی آخر منظورته اینایی که اینجا رسم کردم؟ بله بله بله. گفتین یه دونه از مثبت یه دونه از منفی رو باز کنین، من نمیفهمم یعنی چی. یعنی اینکه شما مثلا بنویسید که ترکیب 4 از 2 به این شکل بنویسید، ترکیب 2 از 4 برابر میشه با 4 فاکتوریل بر 2 فاکتوریل ضرب در 4 منهای 2 فاکتوریل. خب که این هم برابر میشه با 4 ضرب در 3 ضرب در 2 تقسیم بر 2 ضرب در 2 ضرب در 2 با 4 میشه برابر 6. حالا دیگه یعنی این نشون میده که من این مقدار این رو بلدم، مقدار این رو هم بلدم. یکی از این یکی ها رو هم به اختیار باز دوباره محاسبه کنید. مثلا همین ترکیب واسه همه منفی 4 و 6 رو میشه بنویسیم. ترکیب منفی 6 از منهای 4 داریم، اینطوریه. بله. خب همین اینجا جا هست. ترکیب 6 از منهای 4 میشه برابر با منهای 1 به توان این عددی که پایین هست، منهای 1 به توان 6 ضرب ترکیبه. این دوتا رو با هم دیگه باید جمع بکنم، یعنی 6 به اضافه 4 میشه 10. 10 رو منهای 1 بکنم، 10 منهای 1. اینجا همون ترکیب قبلی هستش بدون تغییر، یعنی این 6 اینجا هست. آره پس منهای 1 به توان زوج که کلا میره میشه منهای 10 منهای 1 میشه. پس این میشه ترکیب 6، این هم 9. حالا دیگه این رو دیگه نمیخواد ادامه بدم. چرا نمیخواد ادامه بدم؟ این مثبت رو اینجا من نوشتم، یعنی مثبت. یعنی فقط بعد اینو مینوشتی؟ دیگه همین دیگه. یکی که بگیم که اونجا نوشتین ضریب x12، بعد اون ضریب x12 رو پیدا کنیم توی این. نه اون یه عدد بزرگی میشه. فقط این که نشون بدید که این ترکیب های منفی و مثبت رو بلد هستید. همین منفی که تا اینجا می نویسم، میگم این شد ترکیب 6 از 9 دیگه تمومه، ادامه نمیدم. چرا ادامه نمیدم؟ چون از این مثبت شد دیگه، اینم شد همون مثبت. بله همون بالا نوشتیم. اینم آره دیگه، اینم بلدم. استاد ببخشید یه چیز دیگه، اونی که برابر با 17 هست اونم میاریم، فکر کنم صفحه قبلی. اینجا صفحه قبلی. همینجا. اینجا خب عددمون گفته برابر با 17 باشه. خب بعد ما عدد اینم به دست آوردیم، 9ش رو به دست آوردیم. خب بعد شما اینجا گفتین که باید 11 به دست بیاریم. چرا 11؟ فکر کنم اشتباه شده. دیگه 9 به دست بیاد باید دنبال چی باشیم؟ دنبال 8 باید 8 باشه. آره 9 بخواد 11 باشه اشتباه میشه دیگه. 11 با این 9 میشه 20. آره شما فکر کنم اینجا اشتباه نوشتین، چیزی که من تو جلسه قبلا دیدم. آره کاش داشتیم ضبط می‌کردیم اینو میگفتی که تو چیزام میگفتیم بچه‌ها بعدن نگاه میکنن نگردیم. آره این پایین اینجا نوشتین من دیدم. آره دنبال 11 بودیم دیگه، از اینجا معلومه اشتباه دیگه. نه دیگه جمعش باید 17 باشه دیگه، این باید 8 باشه که با این 9 بشه 17. بعد استاد ببخشید توی جلسه اولم خب اون جلسه سوم خب جزوه اول که گذاشته بودین اونجا هم فکر کنم تو فاکتورگیری، حالا با یکی از دوستان که دیدیم اون فاکتورگیری هم فکر کنم توی جزوه اشتباهه. اگه خواستین بعداً بگین یا درست کنین. این فصل یعنی
نه فصل 1 فکر کنم اونجایی که داشتیم ثابت میکردیم 11 بخش پذیره بر 11 و اینا. آره فکر کنم یه جا رو اشتباه نوشتیم، حالا چیزی که با بچه ها ما دیدیم فکر کنم یه جاش اشتباه. حالا آماده کن، اگه زحمتی نیست برات هفته بعدی مثلا بگو کدوم صفحه است که من صحیح کنم میدونم چشم. البته خب ترمای بعدی که انشاءالله حضوری دیگه این مشکله جزر ندارم، ولی خب صحیح کنم آره درست بشه بریم. مرسی، ممنون. زنده باشی آقا علیرضا، خسته نباشی. پس برای حذفیات هم که من نگاه میکردم البته با کلاس قبلی یکی بود، فصل 1 رو که همه تقریبا چون سوالهاش مشترک بود، حالا یا یکی داده مثلا آقای داووده مثل همیشه نوشته بود و پخش کرده بود برای همه یا اینکه چی شده بود همه خوب نوشته بود. فصل 1 رو حذف کنیم. فصل 2 هم که فقط یه دونه اون سوال پیدا کردن ضریبه، اونم که اینجا با طریق بهترش پیدا میشه. فصل 2 رو هم میتونیم حذف کنیم. همین دیگه، به نظرم 1 و 2 رو حذف کنیم کافیه برای چیز. از فصل 3 هم اگر مطلب سنگینی دارید، سختی دارید، تا هفته بعدی تعیین کنید، مشخص کنید خواستیم حذف کنیم بگید که با هم در جریان باشم که راحت باشید، چون زمانتون هم کمه، 90 دقیقه سوالات تعدادش باید کم باشه که برسید به نوشتن دیگه. یه استرسی هم داریم بالاخره، بعد اون اومدیم داریم امتحان حضوری میدیم. سلام، خیلی ممنون آقای فروردین. نه دیگه، سوال دقیقا همینه. ببینید سوال اینجا تموم شده، گفته که این مجموعه آ هستش، این آر و اس هستش که هر دو عضو آ دارن، یعنی از آ به آ هن. آر و اس رو داده، اعضای اس و آر و اس آر دو رو پیدا کنید. یعنی دقیقاً اعضای آر او اس رو اگر بخواهیم پیدا بکنیم، گفتیم که در آر او اس ما ترکیبی داریم که میاد اعضا رو، یه لحظه این رو پاک کنم. خب برای اینکه اعضای آر او اس رو پیدا کنیم، چون همشون آ هستش، آ رو من می نویسم، آ رو می نویسم، هر سه تا آ رو نوشتم. خب اعضای مجموعه آ هستن 1 2 3 4. بعد چون دنبال فعلا ROS هستم، اول ترکیب R رو اعمال میکنم، بعد ترکیب S. اینجا ترکیب R رو اعمال میکنم، بعد ترکیب S. خب ترکیب R مثلا میگه 1 و 1، از 1 به 1 فلش زدم. 2 و 1، از 2 به 1 فلش زدم. به همین شکل ادامه بده دیگه. 3 و 2، از 3 به 2 فلش زدم تا الاخر. اینجا هم ترکیب S رو اعمال میکنم، از 1 به 2، از 1 به مثلا 3 رفته تا الاخر. حالا ROS چیه؟ ROS اونیه که از مجموعه اولی بتونه برسه به مجموعه، یعنی از این آی که اینجا هست بتونه برسه به این مجموعه آخری. حالا مثلا یکی رو بخواهیم باز دوباره بررسی کنیم. فرض کنید این فلش اول رو برمیدارم، از 1 رفته به 1، دوباره با این فلش سبز رنگ اومده به 2، پس میگم 1 و 2 عضوی از ROS هستش. یه بارم با این فلش پایین رنگش اومده به 3، پس 1 و 3 هم باز دوباره عضوی از این ROS هستش. اینایی که تونستن خودشون رو برسونن به اون مجموعه دوم دیگه. مثلا اینجا 3 رفته به 2 دیگه نتونسته بره به مجموعه بعدی، پس از اینجا عضوی ما برنمیاد. یا مثلا اینجا 4 رفته به 3، بعد با این فلش آبی خودش رو رسونده به 4، پس 4 و 4 رو اینجا به عنوان عضو ROS. خب ROS رو آره دیگه، ROS رو وقتی میخواستیم بکشیم اول ترکیب R رو اعمال کردیم، بعد ترکیب S رو.
حالا SOR رو اگر بخواهیم نمودار ون رو دوباره رسم کنیم، اینجا اینجا دوباره هستش، اینجا دوباره هستش، اعضاشون هم که 1 2 3 4 هستش. چون SOR رو میخوام اینجا باید ترکیب، بعد R رو میذاریم. حالا دنبال اونایی هستیم که از اینجا تونسته باشه خودش رو رسونده باشه به این مجموعه. R دو تا راه داره که راه اول مثل این اگر بخواهیم بگیم و بعدا هم رد کردیم R چطوری مثلا توی SOR خودتون الان گفتید اول S رو بعد R رو اعمال میکنید. R2 ROR اول R رو و دوباره R رو، دو بار R رو اعمال میکنیم، بعد میبینیم که یا تونستن خودشون رو برسونن، مثلا یک اومده به یک بعد رفته یک، میگم یک و یک حوزه. ولی خب بعدا اومدیم گفتیم کلا R به توان n یعنی R2 R3 R4 و اینها رو با این نمودار ون نگید، بیاید این گراف رو رسم کنید. بعد که رسم کردید R2 یعنی دنبال مسیری به طول 2 باشید. مثلا در روی 3 که هستید از 3 1 2، از 3 به 1 مسیری به طول 1 هست، پس 3 به 1 رو اینجا نوشتیم تا الاخر دیگه مسیری به طول 2، مثلا روی 1 هستید 1 دور 2 دور میشه زد 1 و 1. اینو خودمون رسم کردیم دیگه، اعضای 1 2 3 4 اعضای مجموعه A رو نوشتیم. حالا مثلا رابطه R رو اینجا گرافش رو رسم می‌کنیم. رابطه R رو صورت سوال رو ببینیم. اینا رو با شلوغ نشیم. رابطه R رو مثلا ببینید یک و این رابطه R 1 و 1، پس روی 1 یه بار توقع زده. حالا میتونید شما شاید با جایگذاری ها، بذار یه بار بریم جلوتر خودمون سریع رسم. اینا رو پاک کنم. خب اعضای من میخوام ترکیبش روی مثلا دور میز گرد بذارم. اعضای مجموعه A 1 هست 2 هست 3 هست و 4 هستش. میخوام گراف اینها رو رسم بکنم. خب میگم که عضو اول 1 و 1، یعنی از 1 شروع شده در 1 تموم شده. عضو دوم 2 به 1، از 2 به 1 یه دونه خط. 3 به 2، از 3 به 2 یه دونه خط. 3 به 4، از 3 به 4 یه دونه خط. و 4 به 3 این دفعه از 4 به 3 یه دونه خط. این میشه گراف مورد نظر ما. با اون گراف پایینی هیچ فرقی نداره. نه ROS و SR که باید نمودار پیکاری رسم کنید. از روی گراف میتونید R2 R3 R4 و R5 رو پیدا کنید. R2 تا R5 از روی گراف تعیین میشه. آره دیگه اون مسیرهای به طول 2. بعدم در R3 دنبال مسیرهایی به طول 3 باش، در R4 دنبال مسیرهایی به طول 4 باش. به این شکل باید بچرخید. زنده باشید، خسته نباشید. دوستان همگی آقای علیرضا ممنون، شما خسته نباشید. دوستان همگی خسته نباشید. عصر خوبی داشته باشید همگی. همه رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار همگی.